هر کس خواهان عزت است بداند که تمامی عزت و اقتدار از آن خداست. سخنان پاکیزه به سوی او بالا می روند و این عملکرد خوب است که آنها را به اوج الهی می رساند. و آنهایی که فریبکارانه دست به کار زشتی ها می شوند برایشان عذاب سختی مهیاست، حالان که فریبکاری اینان نابود شدنی است. این خداست که شما را از خاک آفرید و سپس از نطفه، آنگاه شما را همسران یکدیگر قرار داد. بدانید که هیچ ماده‌ای باردار نمی شود و وضع حمل نمی کند مگر به علم خدا، و هیچ انسانی عمر طولانی نمی کند و هیچ کس از عمرش کم نمی شود مگر آنکه در کتاب علم الهی نوشته شده باشد. بدانید که این امور برای خداوند آسان است.